اصلا مامانم مریض اگه بفهمی سکته میکنه. تو اگه پدر مادر داشتی با این سر وضع را نمی‌افتی تو خیابون. برو ببینم. برو. شما برو در هم وایسا. برو ببینم آقا اینجا بنستا. پسرم حس جوونی نستون نیست وقتی تو بی خودی اینجا طلب. برو خانم. برو از سنت خجالت بکش. حجاب خودت مشکل داره خودت میدم سوار کن. سوار ببر سوار کن دخترم. نه بیا اینجا. کجا می‌خوای ببریش؟ یه خود نه. آقا شما زبون خوش حالیت نمیشه. خودت برو سوار شو دختره رو ببر. من با پول خودم برم سوار اون ون بشم. من دیوونه‌ام. من اینجا وا میستم تو دست منو بگیر به زور بکش. چرا مزخرف میگی؟ این پیرزنه دیوونه است. دختر رو سوار کن بیا. دیوونه خودت. خانم باید بریم. ببین من امثال تو رو خوب میشناسم. میخوام اینجا رو شلوغش کنی مردم جمع بشن. فیلم بگیری بفرستی اون خارج. برو پی کارت. بیا دختر رو سوار کن. دخترای مردم رو پیاده کن. خاطر 4 تا تارمون خیلی برای گفت. به تو چه ربطی داره دخالت میکنی؟ چرا هول میدی مگه آدم نیستی مگه خودت مادر نداری؟ سوار شو. شما ها پیاده شی. پیاده شی دیگه. برو ببر. اصلا فکر نمی‌کردم ولم کنن. مرسی. نباید جلوشون کم بیاری. هر چقدر تو مظلوم‌تر باشی اینا بیشتر تو سرت میزنن. من اینو تازه فهمیدم.